همه داستانهای موفقیت شبیه هم نیستن. یه سری داستانا با استعداد شروع میشه، یه سری داستانا با پول، یه سری دیگه هم با شانس. اما بعضیا با طرد شدن، خشم، اشتباه و بقا شروع میشن. این داستانه یه الگو نیست. داستان کسیه که رژیم غذایی قبل هر بازیش ردبول و سیگاره و اوقات فراغتش با الکل سپری میشه. این داستان راجع به جیمی واردیه. فصل اول شفیلد، شهر آهن و بنبست. جیمی واردی سال 1987 تو شهر شفیلد به دنیا اومد. یه شهر صنعتی، سرد و سخت. شفیلد جایی نیست که رویاها بتونن راحت زنده بمونن. اونجا زندگی بیشتر راجع به دووم آوردنه تا رویا پردازی. واردی توی خانواده کاملا معمولی بزرگ شد. نه ژنتیک خاص فوتبالی داشت، نه مربی خصوصی داشت و نه شبکه حمایتی. فوتبال بیشتر براش یه فرار بود، نه خود آینده. فصل دوم، آکادمی، در بسته زودهنگام. ورودش به آکادمی شفیلد ونزدی کوتاه بود، خیلی کوتاه. تشخیص مربی ساده بود: جثه ضعیف، بازی خام و آینده نامشخص. نتیجه چی شد؟ بهش گفتن تو به اندازه کافی خوب نیستی. هیچ برنامه جایگزینی هم وجود نداشت. فقط یه در بسته و یه نوجوان با یه خشم فرو خورده. فصل سوم، زندگی واقعی، فشار واقعی. بعد از رد شدن توی آکادمی شفیلد ونزدی، واردی مجبور شد فوتبال با زندگی واقعی ترکیب کنه. کار تو کارخونه تولید فیبر کربن، شیفتای طولانی، بدن خسته، ذهن کاملا عصبانی. بعد از کارم شبا تمرین فوتبال، اونم تو زمینای افتضاح. دستمزد تقریبا هیچی. خیلی‌ها اینجا تسلیم میشن، اما نه به خاطر نداشتن استعداد، به خاطر خسته شدن از جنگیدن. فصل چهارم، خشم، اشتباه و سقوط. سال 2010 واردی وارد یه نزاع خیابونی میشه. موضوع خیلی ساده بود، ولی نتیجه بدتر از چیزی شد که فکرشو میکرد. دستگیری، محکومیت و پابند الکترونیکی. شبا حق خروج از خونه رو نداشت و خیلی از بازی‌ها رو سر همین قضیه از دست داد. و بدتر از همه این که مهر بازیکن دردسرساز خورد رو پیشونیش. اینجا دیگه فوتبالش تقریبا تموم شده بود، ولی نه به خاطر نداشتن توانایی، به خاطر گرفتن تصمیم‌های اشتباه. فصل پنجم، لیگای ضعیف ولی کیفیت بالا. بعد از این اتفاقا واردی دوباره از پایین‌ترین سطوح لیگ انگلیس شروع کرد. استاکس بریج، هلیفیکس تاون و فلیتوود تاون. نه خبری از دوربین بود، نه خبرنگاری و نه شهرت خاصی. ولی یه چیز داشت: جنون برای زنده موندن. سرعت، پرس، خشونت کنترل شده و از همه مهمتر گلزنی. واردی تو فلیتوود تو 36 تا بازی 31 گل زد و دیگه نشد نادیدش بگیره. فصل ششم، لستر سیتی، ریسک بزرگ. بعد از فلیتوود لستر سیتی 1 میلیون پوند برای واردی داد. برای بازیکنی با سابقه دستگیری، عدم بازی تو سطح بالا و با 25 سال سن که تو انگلیس برای بازیکن آینده‌دار خیلی سن زیادیه. تقریبا همه گفتن این خرید اشتباهه. حتی خود واردی هم آماده یه شکست بزرگ بود. اولین فصل تقریبا هیچی، ولی تفاوت واردی این بود: اون بلد بود تحمل کنه. فصل هفتم، انفجار علیه منطق فوتبال. فصل 2015-2016 یکی از غیر منطقی ترین فصلهای فوتبال. لستر سیتی قهرمان لیگ برتر انگلیس شد. واردی تو 11 بازی متوالی برای لستر سیتی گل زد و رکورد لیگ برتر رو زد. نه تکنیک خارق العاده، نه هوش تاکتیکی عجیب غریب، فقط دویدن بی‌امان، فشار روانی، بیرحمی جلوی دروازه. اون کابوس مدافعا شده بود. شد نماد تیمی که از دل تمسخر اومد بالا. شد سمبل کلمه خواستن. فصل هشتم، تیم ملی و احترام دیرهنگام. دعوت به تیم ملی انگلیس، ولی نه به عنوان یه پدیده، به عنوان یه واقعیتی که هیچ جوره دیگه نمیشه انکارش کرد. واردی هیچ وقت یه قهرمان کلاسیک نبود. همیشه خشن، ساده ولی واقعی. همینم باعث میشد که خیلی‌ها دوستش داشته باشن و محترم باشه. داستان جیمی واردی داستان انگیزشی تمیزی نیست. داستان اشتباهه، داستان سقوطه، تصمیمای بد و جبران سخت. این داستان میگه زندگی بهت بدهکار نیست، ولی اگه کم نیاری شاید یه روزی بهت جواب بده. واردی هم نابغه نبود، فقط آخرین نفری بود که تسلیم شد. خب بچه‌ها، امیدوارم که با این ویدیو هم حال کرده باشید. این قسمت دوم از مجموعه آندرریتد ها بود. هنوز کلی بازیکن آندرریتد هست که هنوز بررسیشون نکردیم و ویدیوشو درست نکردیم، پس ما رو دنبال کنید. اگه دوست داشتید لایک و کامنت و سابم یادتون نره و اینکه عاشقتونم. فعلا